علیکم بینندگان عزیز، برنامه امروز را آغاز می نماییم و برایتان سرحتی مهمترین اخبار روز را پیشکش می نمایم. اهل خانواده طفل 5 ماهه تاجیک تحت فشار مقامات قرار گرفتند. خدمات فدرالی مهاجرت روسیه هنگام ورود به این کشور ایزی انگشت شهروندان خارج را خواهد گرفت. شرکت هواپیمایی از ایرویز تاجیکستان پرداخت جمران به خانواده‌های خلبان‌های در سودان جنوبی هلاک شده را به دوش نمی‌گیرد. در ناحیه عینی یک مکتب به نام مایور میلیتسیا علیبای دیو گذاشته شد. لیتنانت کلانی پایگاه 201 روسیه را به اتهام قتل زنی تاجیک بازداشت نمودند. اهل خانواده طفل 5 ماهه تاجیک عمرعلی نظرف میگویند تحت فشار قرار گرفتند. رستم نظرف پدر عمرعلی روز 9 نوامبر به تلویزیون نسته شوریه گفته است در کمیته تفتیشات به او گفتند کدام یک سند را امضا کند که گویا وی پسرش را کشته است. رستم نظرف میگوید به هر ساختاری که برای دادخواهی سر میزند خطر اعلام شدن گمانبر در پرونده مرگ پسرش به خود او تهدید میکند. من وظیفه من همین ترجمه کردم. Я не понимаю. قرار شما مجبورن. Я говорю же, я не понимаю. Давайте как бы, не будем без нервов, без криков. Да. Не будете подписывать. Я не знаю. Все, я понял, хорошо. تعمیر سوال شده که برای چی که آدمای گناهگار گشتیستیانا ایره نروشنیک میزدیان میبردیان جبر دیده را امیخه در اسیا معامله میکنن قدشا. همین طریق بحث مرگ عمرعلی نظرف کودک 5 ماهه تاجیک در سنت پترزبورگ ادامه دارد. نزدیکان این طفل میگویند که در کنار فشار مفتشان در نشریه ها نیز مطالب درباره گناهگار بودن پدر و مادر کودک در وفد او نشر شدند. 29 نوامبر با پدر و مادر عمرعلی شهادتنامه مرگ کودک را خواهند داد. احتمال پس از آن زرینه مادر کودک روسیه را ترک کند. فعلا او در پترزبورگ زندگی کرده و از دوربینی های نواربرداری خود را پنهان می دارد. در همین حال در مطبوعات روسیه معلومات درباره تشخیص طبی پیدا شده است. به نظر چنین می رسد که این کار قصداً صورت گرفته است. منطق این سندها به آن دلالت می کند که کودک 5 ماه مبتلای سیستم گلو ویروس بوده مرگ او ناگزیر بوده است. یعنی این سند می گوید مرگ کودک پس از بازداشت مادرش در اداره پلیس تصادف بیش نیست. در همین حال فشار بالای این خانواده نه تنها از جانب پلیس بلکه از سوی حکومت محلی نیز وارد می شده است. آنها باور دارند تلاش برای حمایت شرف پلیس صورت می گیرد. در محل زیست و در اتاق رستم و زرینه پلاکت‌های عجایب و غرایب پیدا شدند. مهرینیسا نظر و بیبی عمرعلی میگوید هرگاه به ما میگویند که در مرگ کودک گناهگار هستیم. قرار است روز 11 نوامبر پاول استاخوف مدافع حقوق کودک روسیه وارد سنت پترزبورگ شود و علاقه ابراز داشت که میخواهد از پلیس سوال کند در کدام اساس کودک 5 ماه به اداره پلیس آورده شده و چرا او را به نزدیکانش نسپرده‌اند. از جمله میخائیل فدوتوف رئیس شورای حقوق بشر نزد رئیس جمهوری روسیه هفته گذشته اعلام کرد که دادگاه مشخص خواهد کرد در مرگ عمرعلی که گناهگار است، اما افزود اینکه ماموران پلیس طفل 5 ماهه را از مادرش جدا کردن جنایت است. مقامات تاجیکستان میگویند که قضیه مرگ عمرعلی را پیگیری دارند و دیمیتری مدودوف نخست وزیر روسیه نیز 2 هفته پیش در جریان سفرش به دوشنبه به رئیس جمهوری تاجیکستان امام علی رحمان وعده داد که این قضیه تحت نظارت اوست و منصفانه بررسی خواهد شد. خدمات فدرالی مهاجرت روسیه اعلام کرده است که هنگام ورود به این کشور ایزی انگشت شهروندان خارجی گرفته خواهد شد. طبق اطلاع خدمات مهاجرت روسیه این اقدام به خاطر جلوگیری از ورود دوباره دپورت شده ها راه اندازی می شود، زیرا فعلا بسیاری خارج شده ها بعد عوض کردن نامناسب به روسیه برمیگردند. بنابر خبر خدمات مهاجرت روسیه قرار است تا سال 2020 400 نقطه ورود به این کشور پوره به تجهیزات نو انگشت‌نگاری مجهز می شود. راه اندازی گرفتن ایزی انگشت هنگام ورود در حالی است که فعلا مهاجران منتی بدون روادید وارد شده برای دریافت اجازه کار در روسیه باید تا 30 روز ایزی انگشت سپارند. نرزیقول همراهیف مدیر کلی شرکت هواپیمایی ایرویز تاجیکستان روز 10 نوامبر در صحبت با رادیو آزادی گفت این شرکت مسئولیت پرداخت جبران به خانواده‌های خلبان‌های در سودان جنوبی هلاک شده را به دوش نمیگیرد. یک هواپیمای باربر AM-12 که در شرکت ایرویز ثبت نام شده بود روز 4 نوامبر در فرودگاه جوبا پایتخت سودان جنوبی بالای شهرک ماهیگیران افتاد. در نتیجه این سانحه 36 نفر به شمول 6 عضو اکیپاژ هواپیما، 5 شهروند ارمنستان و 1 شهروند روسیه هلاک شدند.
وزارت کارهای خارجه ارمنستان قبلا خبر داد که جسدهای خلبان‌های ارمنی هلاک شده را در این هفته از سودان جنوبی به ایروان خواهند آورد. سخنگوی وزارت خارجه ارمنستان همچنین گفت که پرداخت جبران به خانواده‌های خلبان‌های هلاک شده را شرکت تاجیکستانی ایرشا ایرویز بر عهده گرفته است. اما نرزی قلمرویف مدیر کلی این شرکت این خبر را رد کرده ابراز می‌دارد که کسی از ما چنین وعده نداده است. این مشکلی ما نیست، این مشکلی آنهایی است که در آنجا پرواز می‌کردند. این به ما دخل ندارد. نه تاجیکستان نه شرکت ایرشا ایرویز یگان خیل مسئولیت ندارند. در برابر این قضیه شرکت ایرشا ایرویز میگوید هواپیمایی سقوط کرده را بر اساس شرطنامه با مالک آن شرکت آلا اینترنشنال امارات متحده عرب از سوی شرکت سودانی الیت سرویس لیمیتد استفاده میشد. در اظهارات شرکت گفته می شود که در هواپیما حتی اصل سه حرف اول نامی الیت سرویس لیمیتد نوشته شده است. این هواپیما در تاجیکستان و گفته مسئولات شرکت ایرشا ایرویز تنها ثبت نام شده بود. در همین حال خبرگزاری اسوسییتد پرس اطلاع می‌دهد که هرچند هواپیما بارکش بود، اعضای اکیپاژش برای جای خود همکار می‌کردند و در روز ثانیه در داخل هواپیما حدود 30 مسافر نیز پرواز می‌کرد. بیوب اپن در پلاش در یک سازمان بین‌المللی کار می‌کرده است و آن روز بعد عیادت نزدیکانش می‌خواست به جای کار خود برگردد. او گفته است در یکی از کوچه‌های جوبا برای حق پرواز در این هواپیما 500 فونت سودانی مدل تقریباً $30 داده است ولی چپتای رسمی نداشت. با این حال وزارت نقلیات و راه و گمرک‌های سودان جنوبی گفته است تحقیق علت‌های ثانیه‌های هواپیمای AN12 ادامه دارد و یک از فرضیه‌ها احتمالی به علت وزن از معیار زیادی بارهایی است که این هواپیما باید به پلاش می‌برد و گفته مسئولان این وزارت هواپیمای سقوط کرده در روز ثانیه‌اش از روی یک تاجر محلی کراش شده بود. مقامات حفظ حقوق تاجیکستان ایوان شرباکوف لیتنانت کلان پایگاه 201 روسیه را با اتهام قتل زن تاجیک شاعره جبارova بازداشت نمودند و علیه او با جرم کشتار پرونده بازگردیده است. رادیو آزادی با تکیه به منبع خود در شعبه کارهای داخلی ناحیه سینایی پایتخت خبر می‌دهد که این افسر روز زن تاجیک را به خوابگاه قسم حربی پایگاه 201 در محله گیپرزیم شهر دوشنبه دعوت نموده با سبب‌های هنوز برای تفتیشات ناروشن به قتل رسانده است. شرباکوف در بازپرسی اظهار داشته است که مست بوده است و آن شب را یاد ندارد. فعلا از روی این حادثه پرونده جنایی آغاز گردیده تفتیشات ادامه دارد. شعبه کارهای داخلی ناحیه سینایی میگوید حادثه کشتار شب 5 نوامبر سال جاری در قسم حربی رخ داده و بعد از مراجعت نزدیکان جبارova در مورد ناپدید شدن او حادثه کشتار روز 9 نوامبر آشکار شده است. همزمان نزدیکان کشته شده میگویند که شرباکوف بعد بدرفتاری به این ساکن 22 ساله دوشنبه جسدش را در قوطی اخلاط یا موسر پرداخته است. بابا جباروف برادر شاعره جبارova با رادیوی آزادی گفته است که حالا مقامات تفتیشاتی پایگاه 201 روسیه جسد خواهرش را برنگرداندند و انتظار می رود روز چهارشنبه جسد را به آن دهند. همزمان نزدیکان کشته شده میگویند که شرباکوف بعد بدرفتاری با این ساکن 22 ساله دوشنبه جسدش را در قوطی اخلاط یا موسر پرداخته است. بابا جباروف برادر شاعره جبارova با رادیو آزادی گفته است که حالا مقامات تفتیشاتی پایگاه 201 روسیه جسد خواهرش را برنگرداندند و انتظار می رود روز چهارشنبه جسد را به آن دهند. به قول بابا شاعره در محله 102 پایتخت با مادر و پدر بیمارش در خانه اجاره به سر می برده است. در حال حاضر تحقیق حادثه‌های مذکور و مقامات تفتیشاتی پایگاه 201 روسیه ادامه می‌دهند و پرونده ایوان شرباکوف طبق کادکس جنایی روسیه پیش برده می‌شود. در همین حال یک مقامات تفتیشاتی پایگاه 201 روسیه روز 10 نوامبر به رادیو آزادی گفت که این پرونده از طرف مفتش این پایگاه تحقیق می‌شود و تا انجام پوره بررسی از جزئیات آن به مطبوعات خبر داده می‌شود. در ناحیه عین یک مکتب به نام معیار میلیسا علی بایدیف که در عملیات ماه سپتامبر سال جاری علیه افراد گروه گنرال عبدالحلیم نظرزاده به هلاکت رسید گذاشته شد. به اطلاع وزارت امور داخلی تاجیکستان مکتب تحصیلات عمومی شماره 57 ناحیه همکنون به نام این کارمندان پیشینی دسته تعیین مخصوص وکیده گذاشته شده است. در مراسم نامگذاری این مؤسسه تعلیمی مسئولان وزارت امور داخلی برابران ناحیه عینی همچنین پیوندان علی بایدیف شرکت داشتند. در پی حمله به بناهای پلیس در دوشنبه آورداد که مقامات معاون اول وزیر دفاع تاجیکستان عبدالحلیم نظرزاده را به دست داشتند در آن متهم کردند. چندین نفر از کارمندان نهادهای قدرتی کشته شدند.
عملیات علیه نظرزاده و افرادش روز 16 سپتامبر در دوره رامید به پایان رسید. مقامات ترکیه در ناحیه‌های سیحن مضافات عدن 38 شهروند خارجی را بازداشت نمودند که تلاش پیوستن به سازمان تروریستی دولت اسلامی داشتند. طبق اطلاع خبرگزاری ترکی آنادولو، میان بازداشت شدگان 2 نفر شهروند تاجیکستان میباشند. در مجموع 14 نفر از آذربایجان، 7 از اندونزی، 5 از عراق، 5 از قرقیزستان، 2 نفر از تاجیکستان، 3 نفر از ایران و 2 نفر از افغانستان بازداشت شدند که میانشان 15 کودک و 10 نفر زن می باشند. منبع می گوید فعلا بازداشت شدگان در ریاست مراجعت قرار داشته آنها را اخراج از ترکیه انتظار است. تماشابینان عزیز، اینجا به پایان برنامه امروز رسیدیم. برایتان خبرهای خوش و سرور زندگی را تمنا می نماییم. تا بخش نوبتی، خدا نگهدارتان.